در جهان فرمان کوروش اولین منشور بود، سر به تعظیمش سراسر بابل و آشور. سینه از پارت را تا قلب یونان چاک کرد، پشت بخت و نصر را ساییده و برخاک کرد. ما از اسلاف همان خونی از آن ریشه ای، خواستار نام پاک پاس تا همیشه. درود بیکران خدمت همه شما هموطنان عزیز و ارجمند. امیدوارم حالتون خوب باشه در هر کجای جهان که زندگی میکنید. صدا و تصویر ما رو به طور زنده از تلویزیون عصر امروز در لس آنجلس کالیفرنیا مشاهده میکنید. من سعید شمیرانی هستم در خدمت شما تا انتهای داستان امروز ما. امروز پنج شنبه 28 اپریل 2011 میلادی، ساعت 3:35 دقیقه بعد از ظهر به وقت لس آنجلس و غرب آمریکا، 6:25 دقیقه بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا، 12:25 دقیقه شب به وقت اروپا و 11:25 دقیقه شب هست به وقت لندن. با امید به اینکه تنی سالم داشته باشید، یکی دیگر از سری داستان‌های زندگی رو در خدمت شما هموطنان عزیز و ارجمندم هستم. سپاسگزاری می‌کنم از همه شما باورمندان به تمدن ایران شهری که در طول تمام این سال‌ها در کنار ما بودید، یار ما بودید و برای رسوندن این صدا و تصویر از هیچ اقدامی دریغ نکردید. خواسته های ما رسیدن به آزادی، داشتن دموکراسی، داشتن یک قانون اساسی بر پایه حقوق بشر، برابری بین زن و مرد در یک قانون اساسی، حفظ تمامیت ارضی و هویت ملی است که این رو کماکان ما اعلام میکنیم. اما قبل از اینکه برم و داستان امروز آغاز بکنم، مهمان عزیز و ارجمندی روی خط دارم که میخوام معرفیش بکنم. چندین بار در برنامه حضور داشتن ولی یک بار برای اون دسته از عزیزانی که تازه با نام ایشون آشنا شدن براشون توضیح بدم. بانو شیدا واثقی دارای مدرک فوق لیسانس در مدیریت بازرگانی، همچنین مدرک فوق لیسانس در تاریخ باستان ایران میباشند. تحقیقات بانو واثقی به طور مشخص در زمینه هویت ملی ایرانیان، تخصص ایشان به طور کلی در زمینه فلسفه ایران و ایرانیان و چگونگی کاربرد آن در مسائل اجتماعی، سیاسی و مذهبی امروز می باشد. درود بیکران بانو واثقی، از اینکه دعوت ما را پذیرفتید و امروز شرکت کردید. درود آقای شمیرانی به شما و بینندگان گرامی. سپاسگزارم. من میدونم شما حامل خبر بسیار مهمی هستید و وقتی که با هم صحبت کردیم ازتون دعوت کردم که این خبر خودتون با مردم در میون بگذارید. من میکروفون رو در خدمت شما قرار میدم و با هموطنان صحبت بفرمایید. خواهش میکنم. بله، سپاسگزار هستم. شما همیشه پشتیبانی میکنین از کارهای فرهنگی و تاریخی و علمی. بی نهایت خوشحال هستم. خبر مهمی دارم از نظر یک ایران دوست، یک شخصی که رو تاریخ ایران کار میکنه و کلن یک ایرانی که افتخار میکنه به رول ایران زمین در پیشرفت تمدن جهان. پیش از این که راجع به خبر رو اعلام کنم، میخواستم پیش زمینه‌ای در رابطه با این مطلب در میون بگذارم اگر اجازه هست یه چند دقیقه. خواهش میکنم. در 1960 شادروان دکتر شفا پیشنهادی به دربار فرستادن. ایشون بر این فکر بودن که ایران باید مراسمی در تخت جمشید برگزار کنن برای جشن 2500 سال امپراتوری ایران که به دست کوروش بزرگ در حقیقت برگزار شده بود. این پیشنهاد 10 سالی موند، میدونستن روش و بودجه براش فراهم کردن و گذاشته بودن کنار، چون همینجور که حتما میدونن 1960 ایران در شرایطی نبود که یک همچین برنامه‌ای رو اجرا بکنه، بودجهش رو نداشتن و ساختش رو نداشتن. ولی در 1970 یعنی 10 سال بعد ایران زیر و رو شد و در یک شرایطی بود که میتونستن اون فکری رو که داشتن رو انجام بدن. البته به نظر من شخصا دولت ایران آمادگی داشت، بودجهش رو داشت، ساختنش رو داشت، ولی اجتماعی فکر نکنم اون آمادگی که این چه پیامیه برای ایرانیا و جهان، اون آمادگی رو نداشتن به خاطر اتفاقاتی که بعدن افتاد. در
اکتبر 1971 این مراسم 2500 ساله شروع شد. البته سه بخشش من کردم. تصویر اگه میشه بچه ها یا منو بزنید. بفرمایید. من با تصویر بچه ها بودم، یا منو بزنید یا خود شما رو. بفرمایید. ببخشید چون شما تصویر رو نمی‌بینید. عذر می‌خوام ازتون. بله، من این جشن 2500 ساله سه بخش کردم. بخش اولش که به نظر من 99% نوشته‌ها و صحبت‌ها رو این بخشه و به نظر من اهمیتش کمترینه، یعنی مهمترین کارها نبود، پذیرایی بود از کسایی که از سراسر جهان آمدن به ایران، مثلا شامی که بذارن یا نهار و تشریفات. بخش دوم 250 تا ایران شناس، باستان شناس، کسایی که زندگیشون رو گذاشته بودن رو تاریخ و تمدن ایران، از سراسر جهان دعوت شده بودن به شیراز. کنفرانسی بود بهش میگن کنفرانس شیراز 1971 و اینا آمده بودن در دانشگاه پهلوی زیر نظر رئیس دانشگاه دکتر مهر و دکتر شفا که راجع به تاریخ تخت جمشید، کوروش بزرگ، داریوش بزرگ و هخامنشی کلن چیزایی مطلبی بگوین، بنویسن و دور جهان پخش کنن. بخش سومم که برای من بازم مهمترینه و زیاد راجبش حرفی نیست، تمام امبسی های ایران در کشورهای مختلف بهشون گفته بودن که مراسمی بذارن که فرهنگ و تمدن ایران رو نشون بدن و چیزهایی به چاپ برسونن در زبانهای مختلف، کشورهای مختلف، که کلن جهان آشنایی پیدا کنه به رول ایران در تمدن جهان. موزه هرمیتاژ مسکو، موزه لوور پاریس و موزه بریتیش میوزیم لندن بی نهایت تبلیغ کردن برای این برنامه ها. همینجور که حتما بینندگان میدونن، منشور کوروش شده بود لوگوی تمام این مراسم. از چیزهایی که چاپ شد تو کلکسیون خودم که دیدم، یعنی 1971 چیزهایی که دور جهان چاپ شده تو کلکسیون خودم، کتاب پادشاهان یک پادشاه به زبان انگلیسی متروپولیتن میوزیم نیویورک چاپ کرد به افتخار 2500 سال امپراتوری ایران و اولین حقوق بشر. کتابی دارم به نام خدمت ایران به تمدن جهان که در ایران چاپ شد به زبان انگلیسی و صفحه‌ای دارم، صفحه نوار رکورد که برای این جشن ها چاپ شد، دکار رکورد کمپانی انگلستان. از همکارم کوروش افمی در پرسپولیس 3D سوال کردم که ایشون تو کلکسیون شخصشون چی دارن از اون زمان که چاپ شد، و کتابی دارن که در فرانسه چاپ شد به نام ایران سرزمین سازندگان، کتابی دارن که در ایران چاپ شد تخت جمشید پاسارگاد و نقش رستم، کتاب دیگه‌ای به نام دعای شاه که در ایران چاپ شد، یک کتابی دارن که به زبان آلمانی فرانسوی به نام جهان ایرانیان که در اسپانیا چاپ شد، و مهمتر از همه که اصلا کار پرسپولیس 3D ما رو این تکیه هست، بازسازی تخت جمشید به دست پروفسور کرفتر که در آلمان چاپ شد. اگر بینندگان شما چیزی در کلکسیون خودشون دارن که مهر 2500 ساله رو روش داره و اون منشور کوروش و به عنوان جشن 1971 چاپ شده، خوشحال میشم اگر ایمیلی بدن، چون من دارم لیستی به وجود میارم و ایمیل منو در perspectives3d.com میتونن پیدا کنن. تمام این صحبت ها منو میرسونه به خبر امروزم، ولی پیش از این که خبرمو بدم از شما سوالی داشتم آقای شمیرانی جانم. در 1971 من خودم 2 سالم بود و اصلا در آمریکا زندگی میکردم. هیچی را نمیدونستم که این اتفاقات داره میفته، هیچی هم نمیدونستم. شما فکر کنم چند سالی از من بزرگتر هستین. بله. خودتون شخصا چی یاد دارین از این اتفاقاتی که داشت میافتاد، این کارهای علمی پژوهشی که به سرعت و به شدت ایران، دولت ایران داشت پشتیبانی ازش میکرد، شما چی یاد دارین؟ حقیقتا در اون زمان من هم سن آنچنانی نداشتم، کمتر از 6-7 سال سن داشتم و 6 سال در واقع، یعنی من هم از اون برنامه‌ای که در اون تاریخ اتفاق افتاد چیزی به یادم نیست، ولی سالهای بعد در روزنامه ها و یا در مجلات یا فیلم هایی که پخش شد و دیدم، تصاویر رو دیدم. در اون زمان منم 5-6 سال بیشتر نداشتم و نمیدونم واقعا. خوش به حال اون کسایی که در اون روز زندگی کردن و دیدند.
خب این سوال من کردم چون من بزرگ شدم مثل شما بله. از دیگران شنیدم، چه ایرانی چه غیر ایرانی، چه تصویر چه چیزایی که به چاپ رسیده بود، و چیزایی که فقط بیشتر راجبش روش تکیه کرده بودن مثلا یه شام بود، نمیدونم چی مثلا اون شب شام دادن، و راستشو بگم احساس منفی 95% احساس منفی به این کارهای 1971. بله. و من تا وقتی که وارد در حقیقت پژوهش تاریخ ایران خودم شخصا شدم در این 10 ساله، همیشه فکر میکردم وقتی میگفتن جشن 2500 ساله یعنی یه شام بود، میلیون‌ها دلار هم خرجش کردن و همین، هیچی نمیدونستم. این واقعیت رو دارم میگم، باعث تأسفه چون همینجور که گفتم یک عالمه کار داشت میشد که ایران رو و کاری که ایران کرده بود در این چند هزار ساله رو دوباره بیارن و به جهان نشون بدن، و حتی مثلا کارهایی که 3200 مدرسه که همزمان با این جشن ها باز شد حرفی ازش اصلا نیست، که بیشتر از 100 هزار شاگرد رفت سر مدرسه و نشست، و علتی که اینجور تصویر رو نشون دادن به خاطر اینکه در همون 1970 و 71 شخصایی مثل خمینی از نجف اعلام کرد که این جشنای شیطانی است و وای به حال ایران و ایرانی ها که همچین جرأتی رو دارن، و گروه های ایرانی که شروع کردن تهدید تروریستی کردن به نام مجاهدین و فدایین، حتی تهدید کردن که تخت جمشید رو به خونریزی میکشن اگر این اتفاقات بیفته، و اینا باعث شدن که جورنالیستای خارجی و روزنامه‌های مهم خارجی فقط توته و دروغ بنویسن و هیچی از کارهای مثبت و مهم نه تنها برای ایران ولی برای تاریخ جهان که داشت میشد همه اینا نادیده گرفته شد، و حتی نوشتن که 100 تا 200 میلیون دلار خرج این جشن شد که بی نهایت باور نکردنیه، و ما الان میدونیم از آمار که آمده بین 17 تا 22 میلیون دلار بود در حقیقت. بله. باعث تأسف، کاشکی 10-15 سالی صبر کرده بودم و این کار کرده بودم که من از 2 سالگی میرسیدم به اقلا تینیجری، چون فکر میکنم که من شخصا اجازه نمیدادم همچین چیزایی رو بنویسن راجب تاریخ ملت خودم. حالا میرسم به خبر خوشم. خبر خوش من اینه در حدود 1.5 سال پیش دوست گرامی ما پروفسور لوئن جونز از دانشگاه ایدینبرگ در سکاتلند، ایشون باستانشناس هستن و ایران شناس، به من کوروش پیشنهاد دادن، گفتن که 2011 میشه 40 سال از اون کنفرانس شیراز که تمام متخصصین بودن میگذره و ما این رو بیارم به یادبود اونا برگزار کنیم، یک کنفرانس جدیدی در دانشگاه من در سکاتلند، و دوباره کسایی که روی ایران کار میکنن، تاریخ ایران، مخصوصا هخامنشی ها دعوت بشن و ما به یادبود اونا یک کنفرانس جدید بزنیم. 1.5 سال آقای شمیرانی که من و کوروش بی نهایت مواظب این قضیه هستیم، مواظب این که یک موقع این پیشنهاد از بین نره به خاطر اتفاقات و دلایل مختلف حتی از نظر مالی، و از هفته پیش این رو ما 100% کردیم. بی نهایت خوشحالم، ما رول مهمی خواهیم داشت در برگزاریش. 14 تا 16 اکتبر کنفرانس الان داره همه جا پخش میشه که کسایی که کار میکنن در تاریخ ایران مدرک پرونده پیپراشون رو بفرستن که بیان و شرکت کنن، کارهایی که داره میفته رو با هم مشورت کنن و ما به چاپ برسونیم. خودم شخصا خوشحالم چون احساس میکنم که کارهایی که کسایی که عاشق ایران بودن 40 سال پیش و از بین رفت و نادیده گرفته شد، ما بالاخره شاید بتونیم جبرانش کنیم و یه سپاسگزاری 40 سال بعد بتونیم انجام بدیم. خب این در اسکاتلند انجام خواهد شد، در دانشگاه، در چه دانشگاهی مجدداً اعلام بفرمایید، و بعد هموطنان ما میتونن شرکت بکنن؟ ورودیه به چه صورت هست؟ گرد همایی به چه صورت هست؟ آیا میتونن فیلم برداری بکنن بعداً پخش بکنن؟ در دسترس مردم قرار میگیره؟ حدوداً میدونید برنامه ریزی شده که این برنامه چگونه انجام میشه در طی این 2-3 روز؟ بله، من اتفاقاً برای شما هم امشب یا فردا اعلامیه‌اشو میفرستم، شما میتونین پخش کنین. در حقیقت کنفرانس برای کسایی که رو تاریخ کار میکنن، دانشجو هستن در تاریخ باستان مخصوصا ایران، یا درس میدن مثل خود من درس میدن تاریخ رو، تاریخ ایران کار میکنن، کلن برای
کسایی که تو رشته نیستن نیست، کنفرانسی برای کسایی که در حقیقت علمی کار میکنن و بین 14 تا 16 اکتبر. البته چون هنوز تازه داره شروع میشه کارامون، یکی از ایده هامون اینه و شاید هم انجام بدن اینه که ما بتونیم یه مثلا یه موزه کوچیکی، یه جای کوچیکی درست کنیم با چیزایی که در 1971 چاپ شد، مثل کتابایی که الان نام بردم، و اگر بینندگان شما به من ایمیل بدن و چیزی داشته باشن بتونن بعضی بدن، ما اگه بتونیم شاید یه موزه کوچیک بذاریم، شاید مردم بتونن بیان حداقل موزه رو ببینن، چیزایی که چاپ شد برای ایران و تاریخ ایران. کلا الان نمیدونم که باز باشه برای جمعیت معمولی پابلیک، ولی بعدش میدونیم که خیلی چیزا چاپ میشه. از نظر فیلم برداری که سال جالبی کردیم، من بعد با دانش صحبت کنم، نمیتونم خودشون کسی رو داشته باشن یا بخوان ما کسی رو بیاریم که فیلم برداری بکنه از گفتگوهایی که میشه و بالاخره صحبتهایی که میشه. بله، همونطور که خودتونم مستحضر هستید، این کار بسیار بسیار مهم هست و از نظر تاریخی بسیار حساس و میباید 100% گزارشگرهای خبری از سر تا سر جهان اونجا حضور پیدا بکنن و افراد برجسته در سطح کاری که دارن انجام میدن برای روابط عمومی یا در تماس قرار دادن رسانه ها، فیلم برداری هایی که میشه، صدا برداری هایی که میشه، باید بسیار حرفه‌ای انجام بشه که در تاریخ بمونه و در واقع تازه شاید ایرانیان امروز بفهمند که تاریخشون چه مقدار به جهان کمک کرده و ما تونستیم با کمک‌های پدران و مادرانمون، با پزشکانی که در اون زمان بودن، با ستاره شناسانی که در اون زمان بودن، با محققین که در اون زمان بودن و دانشی که اون زمان آغازگرش ایرانیان بودن، تونستن تمدنی رو پایه‌گذاری بکنن که در نهایت بعدها به روم و در نهایت به اروپا و بعد به آمریکا رسید و ما نقش مهمی در به ثمر رسوندن حقوق انسانی و پیشرفت در جهان داشتیم. امیدوارم جامعه ایرانی این رو بیشتر از پیش بفهمه امروز. بله، منم با شما هم فکر هستم، چون جامعه اگه خودش سپورت نکنه، موازی تاریخش نباشه، هر چی دلشون بخوان راجبتون می‌نویسن و از بین میره و به نظرم میاد که باید ازش حفظ کرد. ولی خب خیلی خوشحال هستم، شایدم با شما بعدن در میون بذارم از نظر فیلم برداری و اینجور چیزا، از شما، از سابقه شما ما بتونیم استفاده کنیم، چون راستشو بگم من در این چیزی به خصوص نمیدونم، ولی با شما در تماس خواهم بود. خواهش میکنم، بسیار سپاسگزارم بانو واسقی از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. اگر خبرهای دیگه ای هم بود در این رابطه 100% همکاری من رو بپذیرید و همچنین همه برای بچه هایی که با سازمان همبستگی ایرانیان کار میکنن، کمک میکنن در سر تا سر جهان، چه روی فیسبوک، چه روی ایمیل و یا حتی چه تلفنی تماس رو برقرار میکنیم، چون میدونم این جلسه، این مجلس در اروپا برگزار میشه، در اسکاتلند، بچه ها بتونن در اروپا همکار و همیار شما باشند. بله، سپاسگزارم. زنده باشید، بسیار سپاسگزارم از اینکه دعوت رو پذیرفتید. مرسی، شب شما بخیر. به شما بدرود میگم در واشنگتن. خب این هم خبر بسیار خوبی بود. بچه ها فعالن. ایرانیانی که در اون زمان 2 سالشون بوده، من 5-6 سالم بوده، نسل ما اصولا نسل سوخته، نسلی که به هیچ عنوان در این توطئه جهانی شرکت نداشت، در چنین سنینی به زندگی میکردن. ای کاش ما میتونستیم در سنین بالاتر بودیم و مقاومت از یک سو و روشنگری از سوی دیگر در اون زمان میتونستیم انجام بدیم برای نسلی که به خیابانها اومد و گفت درود بر خمینی، سلام بر مصدق، و کشور رو کشوند به آشوب و ویرانگی و دستاورد جامعه ایرانی که امروز دارید میبینید. واقعا کثیف‌تر از این، خرابتر از این، وحشتناکتر از این البته در راه هست اگر این راه ادامه پیدا بکنه، نسبت به تاریخ ما در هیچ دورانی نبوده. من امروز عذر میخوام ازتون، میخوام سری بزنم به قسمت مذهبی مردم و در یک تلفیقی قرارش بدم با سیاست، چرا که مذهب هیچ موقع، هیچ دینی، هیچ آیینی از سیاست به دور نبوده، هرچند که بسیاری میگن آقا سیاست هم در بعضی اوقات به دوش ما نیست، بر عهده ما نیست، مذهبمون، دینمون، خلافتمون، آقامون گفتن که
دستی در این سیاست نداشته باشید، اما اصولا ادیان برای حکم روایی و برای در چهارچوب قرار دادن انسان‌ها از دوره آغازینش به روی کره زمین با دست انسان ساخته شد و پرداخته شد. کتاب‌های متعددی در این زمینه تا به امروز نوشته شده، ولی از حق مسلم آزادی و دموکراسی استفاده می‌کنم و اینها رو براتون می‌خونم. قبل از اینکه بخوام بخونم، سفارش یک مادری همیشه تو گوشم هست. سال‌های پیش وقتی در رابطه با هجوم عرب به ایران صحبت می‌کردم و چگونه اومدن لشکرکشی کردن و ایرانیان رو سر زدن، مردانش رو کشتن، زنانش رو به بندگی و بردگی کشیدن، همچنین بچه‌ها رو مورد سوء استفاده قرار دادن، مادری یک بار به من تلفن زد. از این مادران بسیار مهربان ایرانی بود، ولی خب اعتقادات اسلامی از نوع شیعه هم داشت. برگشت به من گفت پسرم، من تو رو خیلی دوست دارم، ولی تو رو به خدا توهین نکن به مذهب ما. گفتم مادر، من اگر تاریخ رو ورق میزنم براتون و براتون میخونم به معنای توهین نیست، من آنچه را که اتفاق افتاده است برای شما میخونم. اگر شما فکر میکنید فاجعه‌ای در این رویداد و رخ داد در اون سال اتفاق افتاده، نگاهی به خودت بکن. وقتی که تاریخ رو ورق میزنیم، فرض بگیرید من دقیقا یادمه این مجموعه توطئه جهانی وقتی که حاضر شد و یا حتی قبل از اینکه حاضر بشه، به رسانه ها رفتم در رابطه با اونا صحبت کردم، گفتم آقا من میخوام در رابطه با آنچه که اتفاق افتاد، توطئه بود علیه ملت ایران که من اسنادش رو به دست آوردم، میخوام روی صفحه تلویزیون بگذارم، انقلاب نبوده، انقدر نگین انقلاب بوده، مردم رو به شورش کشوندن و مردم با خنجر تو قلب خودشون زدن و با وعده وعیدهای تبلیغاتی اون زمان و تبلیغاتی که انجام میشد، خب بسیاری هم در بعد سیاست بهشون برخورد. گفتن شمیرانی چی داری میگی؟ یعنی اون چیزی که انجام شد در ایران انقلاب نبود، پس چی بود؟ گفتم درسته، مردم از سوئیس که نیوردن، مردم ایران بودن، اما پشت پرده خروج مردم به خیابونها و سوق دادنشون به خیابونها و شعارهایی که در دهان مردم قرار گرفت و به دروغ وقتی که همه چی به تصرف در اومد، جلوی تلویزیون ها اومدن چقدر دروغ گفتن که اگر به جمهوری اسلامی رأی بدید، جمهوری اسلامی یعنی جمهوری دموکراتیک اسلامی، همه آزادن، همه مجانی غذا میخورن، پول نفت رو میارن دم خونتون، اتوبوس مجانی، قطار مجانی، هواپیما مجانی، موشک مجانی، همه چی everything for free به قول معروف. این داستان هاست و الا و روشنفکران وقتی که در صف اول قرار می گرفتن که نمایندگان مردم بودن، به قول خودشون مبارزین اصلی بودن، یک زمانی افتخار می کردن 48 ساعت به فرد در زندان داشتن چلو خورش می خوردن و می خوابیدن، اومدن و نمایندگی مردم رو قبول کردن. وقتی نمایندگان مردم رو سوق می دادن، از اون طرف بی بی سی و از اون طرف صداهای رادیوهای متفاوت در سر تا سر جهان مردم رو می کشوند به سر تا سر خیابون ها، من راجع به این صحبت میکنم و اسناد بسنده‌ای دارم برای نشون دادن آنچه که اتفاق افتاد در اون دوران. ما 11 سال بیشتر نداشتیم و این اتفاقات افتاد، راهی هم نبود برای دسترسی به اسناد، اما من به عنوان اولین ایرانی رفتم مجموعه ای رو تهیه کردم از اسناد واقعی کشور. دست نوشته کسی هم نیست، هر آنچه که گفته شده، هر آنچه که نوشته شده، هر آنچه که قول به مردم داده شده، چه به صورت آوایی، چه به صورت تصویری، چه به صورت نوشتاری، در یک مجموعه با نام توطئه جهانی 1979 در اختیار مردم قرار میدم. خب اینها در بعد سیاسی خیلی بهشون برخورد. که آقا این چیزی که شما میگید خیلیه، یعنی ما اصلا قبول نمی. دقیقاً این همون کسانی که در بعد مذهبی تعصب دارن و نمیخوان واقعیات رو بپذیرن و اگر صحبت میکنی یا میخوان سانسورت کنن یا قانون صدقت میرن که راجبش صحبت نکنی، چرا که به ما بر میخوره. من فکر میکنم که واقعیات رو، تاریخ رو باید ازش گذشت به خاطر اینکه بهتون بر میخوره. فکر نمیکنید، من اعتقاد دارم هموطنان من با نیت پاک، مادران و پدران و یا پدر بزرگان و مادر بزرگان، بارها خدمتون عرض کردم، اون اسلام ایرانی رو پذیرفتن که خودشون دوست داشتن، اون پدر مادرشون بهشون یاد داده بود به خاطر فرهنگ غنی که ایران و ایرانی داشت و
اسلام هیچ موقع نتونست با تبر گردن فرهنگ ایرانی رو بزنه، هرچند که تمام این داستانی که الان براتون میخونم بر اساس اسناد هست و کتاباش هم نوشته شده، دوست داشتن که فرهنگ ایرانی ریشه کن بشه. و هم امروز که وقتی میبینید در صحبت میشه در سال 71 چه اتفاقاتی افتاد، جشن‌های 2500 ساله میتونست خیلی پرشکوه‌تر توسط مردمی باسوادتر انجام بشه، ولی خب قاعدتا مردم در اون زمان بیش از 55% در سال 1971 بیسواد بودن. چه توقعی دارید؟ میباید کارهای انجام میشد برای یک مردم باسواد و دانشگاه رفته به قول معروف یا هویت شناس یا تاریخ شناس، اگر این کار انجام بشه رو سرشون میذارن. شما نگاه بکنید در انگلستان، در اروپا، در خود همین آمریکا 4 جولای رو چگونه جشن میگیرن، همه جا آتش برپا میکنند، همه جا جشن میگیرند، بسیاری از مهمونی ها داده میشه به خاطر اینکه ارزش قائلن بر اون روزی که انتخاب شده و عاشقانه اون روز رو منتظرش هستن که برسه و جشن بگیرن. اگر این کار در مملکت ما انجام بشه و یا میشد، هزار برای اولین بار که آغازگرش نه قرار نبود هر سال اونجوری بشه، ولی آغازگر اون راه این بود که آقا ما معرفی بکنیم و بعد بتونیم هر سال مردم به جای اینکه برای تاسو عاشورا قضا بدن مجانی که مردمو به خیابونها بکشن، برای هویت ملی این کار بشه. ببینید یک حرکت این را روی روانشناسی جامعه انجام دادن مذاهب مختلف و به خصوص اسلام، اونم از نوع شیعه درون کشور، فهمیدن دل گرسنه رو میتونی سیر بکنی و هر اون چیزی که میخوای کلش بکنی. اولم اون چیزهایی که دوست داریم بهت میگیم، بعدن بهت قضا میدیم و با برپایی خورشت و پلو و نمیدونم کباب و اینجور چیزها مردم رو به تکیه ها کشوندن و مردم آگاه هیچ موقع نرفتن قابلمه‌شون رو بدن که آقا به فرض 4 پیاله از 4 کفگیر واسه ما قیمه بریز، قیمه امام حسین و غیره. دستپخت ایرانی برای طرز فکر عرب به کار رفت که مردم گرسنه رو به خیابون‌ها بکشن و بگن آقا همه ی ملت مسلمانن. اما در دی ان ای ایرانیان، در ذات ایرانیان هیچ موقع از یاد نرفت، چرا که چیزی که با زور و خون به سر و هیکل و بدن ایرانیان وارد شد در مغزشان در تاریخ نخواهد رفت. شاید ما در یک روزی ضربه شدیم و باختیم و شکست خوردیم، اما از پای نیفتادیم و کماکان این راه رو ادامه میدیم. حال این اسناد تاریخی رو که دارم براتون میخونم، صدای تاریخ صدای من نیست، مادر، پدر، برادر و خواهرم. من احترام میذارم به شما، فقط به شما، نه به ایدتون و یا مذهبتون، به هیچ عنوان نه به مذهب شما احترام میذارم نه به ایدتون، بلکه به شخص شما احترام میذارم. حالا شما میتونید هر عقیده‌ای داشته باشید، تا زمانی که از حد و حدود شخصی خودتون خارج نشید و ایده شخصی و نظر شخصی و مذهب شخصی تو به رخ دیگران نکشی و نخواهی دیگران رو سرکوب نکنی. میریم به بخشی از تاریخ میپردازم، گوشه ای از جنایات اعراب در ایران. اسلام با ایران چه کرد؟ در سال 636 میلادی اعراب مسلمان به ایران حمله کردند. بسیاری از ما از جنایات اعراب کم و بیش شنیده ایم. کیس نداند تازیان با ما چه کردند، اما از اسناد و جزئیات این وقایع بیخبریم. این فقر آگاهی تا آنجا پیش رفته که متاسفانه عده‌ای نیز بر این گمان هستند که ایرانیان با آغوش باز به استقبال اعراب شتافتند. به همین دلیل بران شدیم که بخشی از آن را بهش اشاره بکنیم. اسناد جنایت اعراب در ده ها کتاب معتبر بیان شده است که آن را غیر قابل انکار می کند. اعراب شبه جزیره عربستان در طی گشودن پیاپی شهرهای ایران قساوتی در خور شهرت تاریخیشان بروز دادند. سوزاندن شهر، آتش زدن کتب، برکندن درختان، کشتار مردان و برده گرفتن زنان و کودکان و فروش آنان از جمله این جنایات بود. بارها کار بدان جا رسانیدند که مردان اسیر را می‌کشتند تا جوی بر سر و روی بازارهای عربستان به راه بیندازند. ایرانیان در جنگ جولا و جنگ نهاوند از خود مقاومتی درخشان نشان دادند. اعراب مسلمان در این جنگ
سفاکی و خشونت بسیار کردند. در این جنگ تعداد فراوانی از زنان و کودکان ایرانی به اسارت رفتند و از اموال و غنیمت‌ها چندان نصیب اعراب مسلمان گردید که در هیچ کتابی اندازه‌گیری آن نشده است. عبدالحسین زرینکوب در کتاب دو قرن سکوت می‌نویسد: فاتحان گریختان را پی گرفتند. کشتار بیشمار و تاراج گیری به اندازه‌ای بود که تنها 300 هزار زن و دختر به بنده کشیده شدند و 60 هزار تن از آنان به همراه 900 بار شتری زر و سیم بابت خمس به دارالخلافه فرستاده شدند و در بازارهای برده فروشی اسلامی به فروش رسیدند. با زنان دربند به نوبت همخوابه شدند و فرزندان پدر ناشناخته بسیاری بر جای نهادند. پس از تسلط اعراب نیز ایرانیان هرگز دست از مقاومت در برابر آنان بر نداشتند. در طول سالهای اشغال در همه شهرها و ولایات ایران اعراب مسلمان با مقاومت‌های سخت مردم روبرو شدند. در اکثر شهرها پایداری و مقاومت ایرانیان بیرحمانه سرکوب گردید و به موارد زیل میتوان اشاره کرد. در حمله آنان به سیستان مردم مقاومت بسیار و اعراب مسلمان خشونت بسیار کردند، به طوری که ربیع ابن زیاد سردار عرب برای ارعاب مردم و کاستن از شور مقاومت آنان دستور داد تا سدی بسازند. از آن تکیگاه‌هایی ساختند و کشتگان یعنی اجساد کشته شدگان جنگ را روی هم انباشتند که مفصلا توضیح میده. فقط من سرخطا رو خدمتتون عرض بکنم: کتاب تاریخ کامل امیرالمومنین و کتاب تاریخ سیستان صفحه 37 80 جلد 80 صفحه 307. در حمله اعراب به ری مردم شهر پایداری و مقاومت بسیار کردند، به طوری که مغیره سردار عرب در این جنگ چشمش را از دست داد. مردم جنگیدند و پایمردی کردند و چندان از آنها کشته شدند که کشتگان را با نی شماره گذاری کردند. کتاب تبری، تاریخ تبری جلد 5 صفحه 1975. در حمله به شاپور نیز مردم پایداری و مقاومت بسیار کردند، به گونه ای که عبیدا سردار عرب به سختی مجروح شد، آنچنان که به هنگام مرگ وصیت کرد تا به خونخواهی او مردم شاهپور را قتل عام کنند. سپاهیان عرب نیز چنان کردند و بسیاری از مردم شهر را کشتند. کتاب فارسنامه ابن بلخی صفحه 116، کتاب تاریخ تبری جلد 5 صفحه 2011. در حمله به الیس، جنگی سخت بین سپاهیان عرب و ایران در کنار رودی که به سبب همین جنگ بعدها به رود خون معروف گردید در گرفت. در برابر مقاومت و پایداری سرسختانه ایرانیان، خالد ابن ولید نذر کرد که اگر بر ایرانیان پیروز گردد چندان از آنها بکشم که خونهایشان در رودشان روان کنم. و چون پارسیان مغلوب شدند، به دستور خالد گروه گروه از آنان را که به اسارت گرفته بودند می آوردند و در رود گردن می زدند. مغیره گوید که بر رود آسیاب ها بود و 3 پیاپی با آب خون آلوده قوت سپاه را که 18,000 کس یا بیشتر بودند آرد گرفتند. کتاب تاریخ تبری جلد 4 صفحه 1491، کتاب تاریخ 10,000 ساله ایران جلد 2 برگ 123. در شوشتر مردم وقتی از تهاجم قریب الوقوع اعراب باخبر شدند، خارهای سپهلوی آهنین بسیار ساختند و در صحرا پاشیدند. چون قشون اسلام با آن حوالی رسیدند، خارها به دست و پایشان بنشست و مدتی در آنجا توقف کردند. پس از تصرف شوشتر، لشکر اعراب در شهر به قتل عام پرداختند و آنانی را که از پذیرفتن اسلام خودداری کرده بودند گردن زدند. کتاب الفتوح صفحه 223، کتاب ذکر شده شوشتر صفحه 16. در چالوس رویان، عبدالله ابن حازم مأمور خلیفه اسلامی به بهانه به حضور طلبیدند و یک دستور داد تا
آنان را در مکانهای متعددی جمع کردند و سپس مردم را مخفیانه گردن زدند، به طوری که در پایان آن روز هیچ کس زنده نماند. ودیعه چالوس را آنچنان خراب کردند و املاک مردم را به زور می بردند. کتاب تاریخ طبرستان صفحه 183، کتاب تاریخ که تا آن سالها آباد نشد، رویان صفحه 69. در حمله به سرخس، اعراب مسلمان همه مردم شهر را به جز 100 نفر کشتند. کتاب تاریخ کامل جلد سوم صفحه 208 تا 303. در حمله به نیشابور مردم امان خواستند که موافقت شد، اما مسلمانان چون از اهل شهر کینه داشتند به قتل آن روز از وقت صبح تا نماز شام می کشتند و غارت می کردند. کتاب و غارت می کشتند غارت و به غارت مردم پرداختند، به طوری که داستان قسمت طولانی داره، فقط تاریخشو بخونم براتون. کتاب الفتوح صفحه 282. در حمله اعراب به گرگان مردم با سپاهیان اسلام به سختی جنگیدند، به طوری که سردار عرب سعید ابن عاص از وحشت نماز خوف خواند. پس از مدت‌ها پایداری و مقاومت سرانجام مردم گرگان امان خواستند. یک تن از مردم شهر را نخواهد کشت، ول داده بود در واقع، و سعید ابن عاص به آنان امان داد و سوگند خورد. گرگان هم تسلیم شدند، اما سعید ابن عاص همه مردم را به قتل رسانید به جز یک تن و در توجیه پیمان شکنی خود گفت: من قسم خورده بودم که یک تن از مردم شهر را نکشم. به همین دلیل بوده واقعا یک نفر رو بر جای گذاشته. کتاب تاریخ طبری جلد پنجم صفحه 2116، کتاب تاریخ کامل جلد سوم صفحه 178. پس از فتح استخر سالهای 28 و 30 هجری مردم آنجا سر به شورش برداشتند و حاکم عرب آنجا را کشتند. اعراب مسلمان مجبور شدند برای بار دوم استخر را محاصره کنند. مقاومت و پایداری ایرانیان آنچنان بود که فاتح استخر عبدالله ابن عامر را سخت نگران و خشمگین کرد، به طوری که سوگند خورد که چندان بکشد از این مردم که استخر در خون براند. پس خون همگان مباح گردانیده شد و چندان کشتند که تا آب گرم به خون ریختن همچین چیزی. ببخشید که ادامه نمیدم، چون من دارم قسمت‌های مهمش رو میخونم از بالا به پایین و بیشتر برام مهمه که شما فقط سرخط‌ها رو بگیرید که اینها چه کردند. کتاب فارسنامه ابن بلخی صفحه 135، کتاب تاریخ کامل جلد سوم صفحه 163. من اگه بخوام همه اینا رو بخونم فکر می‌کنم واقعا طول بکشه. جنایات اعراب تنها به این شهرها ختم نشد و اینها تنها گوشه‌ای از تاریخ میهنمان به دست تازیان بود و آشکارا مقاومت ایرانیان در برابر آنان را ثابت کرد. اگر شهر خاصی مورد نظر شما بود اصولا خوشحال میشیم که باز بیشتر بدونیم، ولی اینایی که دوستان می نویسن و به دست من می رسونن از همشون بسیار بسیار سپاسگزارم. از گردآوری این آثار بسیار سپاسگزارم. هر آن که نشست و نوشت تاریخ واقعی رو بسیار ازش سپاسگزارم. آنان که رفتند و آنان که ماندند و آنان که خواهند آمد. این گوشه ای از جنایات اعراب و اسلام بوده که در مملکت ما با زور و شمشیر و نیرنگ و فریب و دروغ و هر آنچه که میتونستند حمله کردند و چنان کردند که امروز ایرانیان به اسلام روح پناه آوردند و بسیاری از اینها نمیدونن اصلا چه اتفاقی سرشون افتاده. اون هم به دلیل این بوده که نه فقط در این دوران بلکه در دورانهای پیشین هم توضیح واقعیت نداده شده. البته من همه گفته‌های خودم رو بر این پایه اساس میذارم که شما هر دین و مذهبی رو که دارید برای خودتون محفوظ، اما در رابطه با هجوم و ورود و یا روز آغازین رسیدن به اون مذهب و دین یه مقداری بیشتر باید تحقیق بکنید و بعد هر آنچه که پذیرفتید نظر شخصیتونه، به هیچ کس هم ربطی نداره. اما در بعد سیاسیش که امروز میرسیم، بذارید من بهتون بگم که چه ضرباتی میتونه به ما بزنه و چه ضرباتی تا به امروز زده. ببینید در دوران پیشین که جنگ های آنچنانی پیش میرفت، هر کشوری که زورش بیشتر بود میتونست حمله بکنه و یا مقاومت بکنه، یا به قول معروف
حمله بکنه یا دفاع بکنه. از زمانی که کشورها نقشه‌شون حدوداً مشخص شد، به خصوص در این 40 یا 50 سال اخیر، روابط بین الملل به گونه‌ای شد که به همین سادگی کشوری نمیتونه بلند شه و بره کشور دیگه ای رو بهش تجاوز بکنه، مگر اینکه دلایل بسنده‌ای داشته باشه که اون هم باید چراغ سبزی از قدرت‌های خارجی دریافت بکنه. من فقط به این نقش، به نقش خارجی در به وجود آمدن یا به وجود آوردن احساسات مذهبی در میان جامعه ایرانی اشاره بکنم که آغازگرین این افراد از آلمان‌ها بودند، در جنگ جهانی اول استفاده کردند، به این نتیجه رسیدند که ایرانیان مسلمانند یا مسلمان شدن در طول به فرض 13 قرن و یا 12 قرن و بعد از اون میتونن برای به کارگیری از عقاید این مسلمانان در علم کردن یک جریان گوشتی یعنی بدنی افراد در برابر یک حرکت سیاسی از اینها استفاده بشه. در جنگ جهانی اول، جنگ میان آلمان‌ها و متحدینش به همراه ترکیه یا عثمانی بود و از گوشه دیگه انگلیس و روسیه که حمله میکنن به ایران و جنگ در ایران ادامه پیدا میکنه. آلمان ها در اون زمان متوجه شدن که اگر بخوان به پیروزی برسن علیه روسیه و انگلیس اون زمان، میبایست از باورهای مذهبی ایرانیان استفاده کرد. ایرانیان که در اون کشور بودن بی سواد، 100% بی سواد و تنها چیزی که میدونستن آقا یک زندگی معمولی بخور نمیری هست و یک زراعتی بکنن، سوادی نداشتن، آشنایی با کشورهای دیگه نداشتن. نه فقط کشور ما اینگونه باشه، 100 سال پیش اصولا دنیا بر همین منوال، اکثریت غریب اتفاق دنیا روی همین چرخش میچرخید. بنابراین اومدن از احساسات اسلامی مردم استفاده کردن، قسمتی از جامعه ایرانی رو به خصوص در همون شمال، مثلا همون میرزا کوچک خان جنگلی که اسلامی بود و متحد بود و تونست یک سری کارا رو انجام بده، به نفع آلمان ها از اینها ازشون استفاده بکنه. یعنی مذهب صد شد و یا در قسمتی در کنار جریان سیاسی قرار گرفت برای یک هدف مشخص در یک جنگ به نفع آلمان و به نفع ترکیه عثمانی. و در روزنامه های خودشون هم حتی اگر مطالعه بکنید، در اون سالها در روزنامه‌ای داشتن اینا با نام روزنامه کاوه که کسانی که این روزنامه رو منتشر میکردن اصلا اعتقادات مذهبی نداشتن، اما به این نتیجه رسیدن که چون این کشور ایران که جنگ در اونجا ادامه داره پیدا میکنه اسلامی هست، پس بنابراین می